بالله قسم آنقدر محبوبیت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه در قلبم است که انشالله من پوره حنفی نداره در می دلم است. ولیکن من میگم که مردم آگاه بسازیم، در تاریکی نگاه نکنیم، بیا حدیث پیغمبر را پیش کنیم به مردم بگویم که اینی طریقه پیغمبر است و همین طریقه را خود امام ابو حنیفه رحمت الله علیه توصیه کرده. مردم ما را بد میگه، مذهب قبول نداره، ما پشتی مذهب را هستیم، اصل توصیه مذهب ما قبول میکنیم، ولی یک عالم معصوم نمیدانیم. وحی آسمانی سر یک عالم نامده، رأی و نظری یک عالم درست نیست. شده میتونه هزارا عالم رأیشان درست برایه، هزارا عالم گپشان قابل قدر باشه. ما دیگار خطی بطلان بکشیم؟ کدام وحی سر ما آمده که تنها نظر امام ابو حنیفه رحمت الله علیه قبول کنم، یا از امام شافعی، یا از امام احمد ابن حنبل، یا امام مالک؟ نه، من از داوود ظاهری را قبول میکنم، از ابن حزم قبول میکنم، سفیان ثوری را قبول میکنم، به شرطی که موافقی کی باشه. بگه سنت رسول الله. مردم به می دعوت میکنیم برادران، امی برنامه ماست، این همی برنامه ماست و این برنامه از قرآن از حدیث گرفته شده. یک نفر سر ما سند بکشه که مولوی متوکل در طرف مذهب وهابیت دعوت داده. کدام وقت ما شما را گفتیم که بیای وهابی شوی؟ یا محمد ابن عبدالوهاب من حیث امام در تمام نظریاتش بپذیره پشتش روان شه. شما را به الله قسم دعوت داده امتانه. ولیکن در کابل چی معرفی میکنه؟ مولوی صاحب متوکل وهابیست. حتی این گپ باعث ای شده که در یک مرکز علمی مرا نمیمانن که تدریس کنم. چی کنم؟ مردم هوشیار، مردمی که سالا در دین خدمت میکنه، آماده به این نیست که من درس بگویم.